دوست دارم شمع باشم در دلی شبها بسوزم. دوست دارم شمع باشم در دلی شبها بسوزم. روشنی بخشم و جمعی و خودم تنها بسوزم. درود و سلام بر خواهران و مادران محترم و گرامی. درود و سلام بر استادان بزرگ، مهمانان ارجمند و برادران عزیزی که از راه‌های دور و نزدیک به اینجا تشریف آوردند و از حضور خود مجلس ما را رونق بخشیدند. و همچنین درود و سلام بی پایان بر همه شهیدان راستین، به خصوص شهید استاد مزاری و یارانش و شهدای گمنام دیگری که به خاطر عزت آزادی مردم خود شهید شدند تقدیم میکنند. بله، ملت‌های زیادی بودند که در طول زندگی خود نشیب فرازهای زیادی را تجربه کردند، اما ملت‌های بزرگ ملت‌هایی هستند که بر اثر حوادث و طوفان‌های شدید بر جا ماندند و بعد از چندی سر برافراشتند و بر کمبودها و قدماندگی‌های خود چیره شدند و بر خواسته‌ها و آرزوهای خود دست یافتند. ما امیدواریم که ملت بزرگ و سخت‌کوش هزاره یکی از اینها باشند. در دلی پرشور ما جز ناله و فریاد نیست. در دلی پرشور ما جز ناله و فریاد نیست. یک وجب خاک هزارستان ما آباد نیست. هر یکی دارند سر در حلقه های بندگی، چون که در قاموسشان یک واژه‌ای آزاد نیست. از قلم افتاد گر آزادگی ما در جهان، هیچ فرزند هزاره زین ستم دلشاد نیست. از فراقی روی یاران هم از هجر وطن، از فراقی روی یاران هم از هجر وطن، شعله‌ای دارم و دل کان شعله را ابعاد نیست. میخورم زنگ جفا آزادم از دام جهل، چون که ما را سر به دام و حلقه‌ای صیاد نیست. شعر دیگر. بگو قومای همدردم دلی من شاد کی گردد. بگو قومای همدردم دلی من شاد کی گردد. و زین آشوب نادانی وطن آزاد کی گردد. شب ظلمانی مهن سحر ناگشته شب آمد. شب ظلمانی مهن سحر ناگشته شب آمد. وطن با خاک یکسان شد ولی آباد کی گردد. هزاران شاخه شمشاد مهن خفت بر خاکی، هزاران مادری غمدید از دلشاد کی گردد. دهی دست یتیمان و فقیران ماند در ظلمت. دهی دست یتیمان و فقیران ماند در ظلمت. کسی را در خیالش فکر استمداد کی گردد. ز سوز سینه بابا مزاری یک صدا خیزد. ز سوز سینه بابا مزاری یک صدا خیزد. بدون فکر انسانی صلح ایجاد کی گردد. در این شکلی که کوچی هات ارزدار در بهسود، همان بودای مخروبه دیگر آباد کی گردد. بسد نیرنگ و مکاری و فتواهای ملاها، گرفتی سرزمینم را دلی من شاد کی گردد. در این فرهنگ زورگویی و قدرت دست یک قومی، در این فرهنگ زورگویی و قدرت دست یک قومی، بدون شرکت اقوام وطن آباد کی گردد. صدای چوپان و اوروزگان از زابل ارغنداب، صدای چوپان و اوروزگان از زابل ارغنداب،
هرجستان ما آباد کی گرد. شکر